طالبان مافیای مادن در افغانستان بسیار گسترده است. کنفرانس زنان در اسلام طالبان را محکوم کرد. امشب از برکت عطا محمد نور در خانه هر طالب جشن پایکوبی است و طالبان افغانستان را عملا وارد مرحله خطرناک و برگشت ناپذیر کردند. مشروع خبرها. سرپرست وزارت مادن و پتروشیمی طالبان با ابراز تأسف از گستردگی مافیای مادن در این کشور از تلاش حکومت طالبان برای کوتاه کردن دست مافیا از استخراج مادن سخن گفت. با گزارش اسپوتنیک، شهاب الدین دلاور وزیر مادن و پتروشیمی افغانستان با ابراز تأسف از گستردگی مافیای مادن در این کشور گفت: با وجود مبارزه جدی حکومت افغانستان در برابر مافیای استخراج مادن، متأسفانه هنوز هم مافیای مادن در کشور فعال است. شهاب الدین دلاور میگوید با تاکید بر مبارزه در برابر مافیای ملی و بین المللی در بخش مادن افغانستان از آن داشت مافیا جهان نمیخواهد افغانستان به خودکفایی برسد. وزیر مادن افغانستان همچنین اظهار داشت این وزارت در یک سال و نیم گذشته تا حد قابل توجه دست مافیا را از تاراج و قاچاق مادن کشور کوتاه کرده است. دلاور افزود یک مافیا نیست، در بخش‌های مختلف مافیا وجود دارد. زغال سنگ در افغانستان مافیای مختص خودش را دارد، سنگ‌های مدنی تانگ مافیای خودش را دارد، حتی نمک به صورت جداگانه مافیا دارد و سنگ‌های قیمتی و نیمه قیمتی نیز مافیای به خصوص دارد. کروم فلوراید مافیا هم مافیای مجزای است و ما با همه اینها مافیا مبارزه میکنیم. وای خاطر نشان کرد اکنون تا حدود جلای فعالیت های مافیایی گرفته شده است، اما در بخش مادن در هر دو سطح ملی و بین الملل مافیا وجود دارد. نمیخواهند افغانستان خودکفا شود و نمیخواهند افغانستان روی پای خودش بیستد. کنفرانس زنان در اسلام طالبان را محکوم کرد. کنفرانس زنان در اسلام بر لغو فرمانهای طالبان علیه زنان و دختران افغانستان تاکید میکند. رینا امیری نماینده ویژه آمریکا در امور زنان و حقوق بشر در افغانستان میگوید که رهبران مسلمان در کنفرانس زنان در اسلام که به میزبانی پاکستان در مقر سازمان ملل برگزار شد، خواستار لغو فرمانهای طالبان علیه زنان و دختران در افغانستان شدند. امیری بامداد روز شنبه در تویت از بلاول بوتو زرداری وزیر امور خارجه پاکستان سپاسگزاری کرده است. به گفته امیری، رهبران مسلمان در کنفرانس زنان در اسلام سنت دیرینه اسلام در دفاع از حقوق زنان را یادآوری و استفاده از اسلام برای سرکوب زنان را رد کردند. او گفته است که این رهبران خواستار لغو فرمانهای طالبان در مورد زنان و دختران شدند. طالبان با صدور چندین فرمان محدودیت‌های گسترده علیه زنان و دختران وضع کردند. آرتیه در این گزارش می‌دهد عطا محمد نور در یک نوار صوتی احمد مسعود را خبیث خطاب کرده و می‌گوید او و تیمش معامله‌گرند و با چندین کشور حتی یهودی‌های فرانسه در ارتباط هستند و به اشاره آنها کار می‌کنند. آنها به خاطر دریافت پول با یکدیگر دست به یخنند و پولی را که به دست می‌آورند در عیاشی مصرف می‌کنند. رسانه ملی افغانستان تحت کنترل طالبان است. قاضی شهر که شراب می نوشد ساغر می شکند. ملاقات ده‌ها طالب با شیخ پشپرده. تولد دجال نامحسوس در قرن 21. قاضی صفی‌الله مجددی هر پیک شراب را که بالا می کشید خود پیک را بر لب میز می شکست و پیک دیگر می برداشت. انتشار گزارش دیدار غیر حضوری رئیسان منابع بشری با هیبت الله نشان می دهد که مائده دوحه دفن شده است. گزارش بود از رزاق مومون کارشناس مسائل سیاسی افغانستان. استبداد نامنور یونس نگا روزنامه 8 صبح. مولا هیبت الله شباهت‌های به اشرف غنی دارد. آقای غنی آدم دستخوانده و کتابی بود. او با فرمول‌های ذهنی تلاش داشت افغانستان را به سرعت صاحب نظام عادل بسازد و دولت درمانده‌اش را اصلاح کند و مشکلات فراوانش را در سه لایه داخلی منطقه‌ای و جهانی دسته‌بندی کرده حل سازد تا در عرض چند سال آب کشور به قیمت نفت به بازار عرضه گردد. برقش به هند و پاکستان صادر شود، شعارهای ترانزیتی داشته باشد و دهلیزهای هواییش محدودیتهای ترانزیتی را رفع کند. مولا هیبت الله نیز چون او صاحب فرمونهای زینی است و برای افغانستان در سه لایه داخلی منطقه‌ای و جهانی برنامه‌های مطرح می‌کند، او نیز از نظام عادل سخن می‌گوید و در دیدارش با رئیسان منابع بشری گزارش و صورت جلسه در رشت صبح نشر شده اشرف غنی را به خاطر سر دادن شعار کاذب عدالت عمری شماعت کرده است.
ملا هیبت الله برای ایجاد نظام عادل سخن از قانون انکشاف اقتصادی تعلیم و ایجاد جای کار نمی گوید، بلکه کلید را تطبیق شریعت می دارد. در دیدار که به تاریخ 18 میزان امسال با رئیسان استخبارات 34 ولایت داشته، گفته است که تمام مسئولان باید به او حساب بدهند که در یک سال حکومت داری چه مقدار شریعت را تطبیق کردند. او از مسئولان دارات زیر فرمانش نخواسته است تا از پیشرفت اقتصادی، رشد تعلیم، افزایش تولیدات صنعتی، کاهش بیکاری و تطبیق قانون گذار جهن. خط کش او برای پیمانش یعنی پیشرفت تطبیق شریعت است، شریعتی که در عمل به امر بالمعروف نهی از منکر و جهاد خلاصه می شود. او در دیدارش با رئیسان منابع بشری وزارتخانه ها نیز گفته است که شریعت کلید حل تمام مشکلات است و باید در هر کار با علما مشورت شود، چرا که شریعت کامل است و برای هر چیز راه درست را تعیین کرده است. در سطح داخلی دای آل او جامعه است که همه با شریعت چنان آشنا باشند که هیچ مخالف باقی نماند. او افغانستان یک دست پر از افراد گوش به فرمان و آماده جهاد را پیشرفته می داند. منطقه و تبدیل وطن به چهارراه ترانزیت کالا باور ندارد، بلکه تبلیغ میکند که کشور را به چهارراه تجارت و ترانزیت جهادگرایی تبدیل خواهد کرد تا از طریق آن کشورهای همسایه و جهان اسلام زیر چتر امالت یا خلافت قرار گیرند. و از سطح جهانی نیز او تخلطی دارد و میگوید ماموریت باشندگان افغانستان آمادگی و قربانی برای پیروزی جهاد در کل جهان است. و از مردم افغانستان انتظار دارد که هم از ذریع پوشیده آماده فرمان جهاد باشند تا برای ایجاد نظام اسلامی در کل جهان. هر جا او دستور داد پرونده فقره 14 صورت جلسه ملا هیبت الله با رئیسان منابع بشری. از اواخر دهه اول جمهوری اسلامی، زمانی که انتخابات ریاست جمهوری 2009 به تنش‌های شرم‌آور منجر شد، دزدی آرا و تقلب کار را به میانجیگری خارجی و تشکیل حکومت مصلحتی غیر انتخابی بر اساس جرامت کشید. در محافل سیاسی و میان دستخوانده‌ها صحبت از ضرورت کشور به نظام مرکزی منضبط می‌شد که در رأس آن شخص تحصیل کرده، حامی تعلیم و ترقی قرار داشته باشد. آنان می‌گفتند افغانستان به دلیل تهدید تروریسم، عقب‌ماندگی سیاسی، ریشه‌ندازی داشتن فرهنگ دموکراسی و نبود احزاب قوی آماده پذیرش نظام دموکراتیک نیست و بهتر از شخص با دیدگاه‌های مترقی اما صاحب صلاحیت‌های فراوان به قدرت بیاید تا نظم و انضباط لازم را برای تحصیل ثبات و ترقی فراهم کند. از همین رو گاه سخن از استبداد منور به میان می‌آید. تاریخ نویسان و سیاستدانان به مجموعه از حکومت‌های استبدادی قرن 18 که گفته می‌شود ویژگی‌های سکولار، ترقی‌خواهانه و خردگرا را داشتند و زمینه عبور ملت‌های غربی را از عصر فیودالی فراهم ساختند، عنوان استبداد منور یا دیکتاتوری روشن دادند. تشکر که تا این دم با ما بودید. برای ویدئوی بیشتر و تازه ترین خبرها کانال ما را سابسکرایب، ویدئوی من را لایک و با دوستانتان به اشتراک بگذارید. تا ویدئوی بعد شما را به خداوند یگانه می سپارم. شب و روزتان خوش.